درود، وقتتون بخیر. اومدیم با ادامه تحلیل. چون تحلیل بیت کوین یکم طولانی شد، من تحلیل اتریوم و شاخص‌ها رو یکم کوتاه‌تر واسهتون میگیرم که زودتر هم آپلود بشه. از تایم هفتگی اتریوم شروع می‌کنیم. تایم هفتگی اتریوم عملاً واسه ما تغییری نداشته. یعنی من همون چیزایی که قبلا گفتم بازم میتونم بازگو کنم، بگم که وارد اپ شدیم، شکار و شکارچی اتفاق افتاده، شده رو به پایین داریم. اینجا یه خیلی بزرگه ها، اینجا واقعا خیلی بزرگ، یعنی اگه من بخوام اینو بکشم خودش عملا چند درصد میشه، ولی خب هست، نمیگم نیست. اینجا ببینم چند درصده. 10% خود اینجاست که یک ناحیه مهمی واسه ما شکل داده، واقعا بزرگه. من خطوط هفتگی اتریوم هم آپدیت میکنم واسهتون. تغییر زیادی یا داشتیم، کف از اون بالا اومده رسیده به اینجا، ولی ماهانه تغییری نداشتیم. 93 فلت 63 رو به بالا داره، یه شیبی ور میداره. میتونه 63 بوده باشه که توی اتریوم این شادو رو به بالا رو زده، ولی خب ما روی بیت کوین هم این شادو رو داشتیم و کلا شرایط بازار اینجوری بوده. میتونیم دلیلش مثلا این بذاریم. اسپن بی فلت کی جنسن فلته که هم راستای هم شدن و هم راستای کف ماهیانه هم شدن. اسپن آ داره رو به پایین حرکت میکنه. تنکانسن هم شکارچی که رقم دادن داره رو به پایین حرکت میکنه. ADX قدرتی نداره. دیگه هم دارن کراس نزولی انجام میدن. پس تا زمانی که ما زیر محدوده 3000 نبستیم نمیتونیم دید نزولات بگیریم نسبتا بهش. اگه بیایم اینجا ببندیم میتونیم دید نزولات داشته باشیم. چرا میگم محدوده 3000؟ چون از 3160 تا میتونه شروع بشه تا مثلا 3079 تا این حدودا میتونه ادامه دارتر باشه. پس من یه محدوده در نظر میگیرم که مطمئن تر باشیم نسبت بهش. میریم سراغ تایم روزانهش. توی تایم روزانه ما داخل اپ بودیم، نوسانی که انجام دادیم و رو به پایین شکستیم. اینو میتونیم یه دونه پولبک در نظر بگیریم، میتونیم هم فیک در نظرش بگیریم. باید شرایط رو ببینیم در آینده تا نسبت بهش بتونیم تصمیم بگیریم، ولی فعلا چیزی که من دارم میبینم یه حرکت فیکی بوده. این شکست فیک در نظر بگیرن. جاموندگی خطوط رو داریم، گپ به شدت زیاد 60 93 رو داریم که 60 رفته رو به بالا و 93 فلته. اینجا ابر هم یه حالت بدی و واسه ما شکل داده. اینجا که با باکسر هم چیز میکنم یه حالت بدی و واسه ما شکل داده. انتظار این که بخوام مثلا برگشت بخوریم رو بالا بیشتره واسم، ولی چون شرایط کلی و حاکم توی بازار بیشتر نزولی هست میتونم در نظر بگیرم نزولش. اگه هرچی بیایم بالاتر به اینجا برخورد کنیم ریجکشن، یا نه بیایم مثلا وارد افشیم اینجاها مثلا یه نوساناتی داشته باشیم، هرچی بیایم بالاتر تارگت نزولمون پایین‌تر میشه. ببخشید، تارگت نزولمون بالاتر میشه، هرچی پایین‌تر بمونه خب تارگت نزولمون هم پایین‌تر میشه. پس اگه بیایم بالاتر تارگت نزولمون میتونه اینجا باشه، با شکست اینجا یا مثلا پول بک به اینجا میتونیم یه پوزیشن رو به پایین باز کنیم. میتونیم هم اگه مثلا نرفت بالاتر با شکست اینجا و تایید گرفتن ازش رو به پایین یه پوزیشن یا باز کنیم. فعلا دیدی بهم نمیده، چون داره اون محدوده‌ای که بهتون توی تایم هفته‌ای گفتم بین 3000 بازی میکنه. شده رو به پایینم داریم. ADX داره قدرت میخوره، ولی DI ها انگار نمیخوان حرکت نزولی داشته باشن، بیشتر تمایل به روند صعود دارن با این شرایط الان بازار، نه حالا شرایط آینده. ADX توی 4 ساعت قدرت نداره. ها فلت شدن، فشار نزول کمتر دارن بهمون نشون میدن. فشار نزول هم کمتر واقع هست در بازار، ولی دیروز یه روند نزولی خوب یا شکل داده، الان برگشت خورده. تقریبا همون چارت بیت کوین، یه کوچولو تفاوت داره، هیچ چیز خاصی نیست که بخوام بهش اضافه کنم. بخواد روند سعودی یا واسه ما شکل بده، واسه من توی 4 ساعته نقطه ورود نمیده، چون باید بیاد اینجاها بشکنه، وارد اپ بشه، بیاد بالا حرکتی داشته باشه، نوسانی داشته باشه. اینجا یه باکسی واسه ما شکل داده، با شکست این باکس ما نزولی شدیم که میتونستید پوزیشنش هم باز کنید. میگم کلیاتش چیز خاصی نیست. 60-93 فلتن، فاصله زیادی با کندلا رقم زدن. تنکانسن کی جنسن فلتن، چه از پایین نرفتن همراهی نکردن، چه از بالا که در روند سعودی شکل میگیره همراهی من نمیبینم. اسپن بی فلت، اسپن آ هم همینطور. 93 هم که روی 60 افتاده، یکم فشار نزول داره ولی نه به اون صورت نزول. برم 15 دقیقه خب پیوت پوینت آپدیت بکنم و سیگنالی هم که بهتون داده بودم و یه نگاهی بندازیم. سیگنال نیست، من به اشتباه میگم سیگنال، چون من نمیخوام بهتون سیگنال بدم. میگم سیگنال، ولی شما در نظر بگیرید که منظور من سیگنال نیست. این تحلیلیه که بهتون دادم. کلمه مناسبش رو پیدا نمیکنم به جای سیگنال استفاده کنم. اگه کلمه مناسبی پیدا میکنید توی کامنت ها واسه من بنویسید که به جای سیگنال چی بگم، چون سیگنال نمیخوام بهتون بدم. بریم خطوط پیوت پوینت هم پاک کنیم که خلوت‌تر بشه چاپ. اینجاها من بهتون گفته بودم که با شکست اینجا شما میتونید پوزیشنتون رو باز کنید. شما اگه مثلا
میومدید اینجا پوزیشنتون رو باز میکرد، خب قاعدتا استاپ میخورید. با شکست اینجا ببینید چند بار اومده نقطه زنی کرده، شادو زنی کرده ولی نشکسته. با شکست همین باکس شما راحت میتونستید پوزیشنتون رو باز کنید رو به پایین و یه آرواره به نسبت خوبی هم داده، حداقل از بیت کوین آرواره بهتری یا بهمون داده. توی تایم 1 ساعت هم داریم می‌بینیم دیگه، اینجا که سیگنال رو بهتون داده بودم با شکست اینجا خیلی خوب میتونستی پوزیشنتون باز کنید. الان به برگشت یا خورده دیتا آنچنانی بهمون نمیده. 63.93 فلت اسپن بی فلت همراستا با هم شدن. اسپن آ داره به پایین حرکت میکنه ولی کندل دارن خلافش حرکت میکنن. بالای سرش منطقه مقاومتی هست ولی ابر ثبات نداره، قدرتی هم نداره و اینجا هم ابر خیلی بالا که پس امکان شکستش خیلی راحته، یعنی بیاد اینجا بشکنه و به بالا حرکت کنه خیلی واسه ما راحت میتونه باشه. پوزیشن لانگ بعد از اینجا میتونه خوب باشه، پوزیشن شورت هم بعد از اینجا میتونه مناسب باشه واسه باز کردن. فعلا این مطلبی که داریم نسبت بهش باید ریسکمون رو انجام بدیم. روزانه دامیننس بیت کوین غالبا میریم نگاهمون رو داشته باشیم. کندل روزانه دیروز یعنی بالای ابرز، بالای کیجن بس، این کندل هنوز دیتای آنچنانی بهمون نمیده. اگه بخوان 63 کراسی واسه ما شکل بدن امکانش هست که مثلا ما بخوایم توی دامیننس رو به بالا حرکت کنیم که خب فرصت بهتری رو روی آلکونا یا اتریوم میتونه بهمون بده. اینجا منطقه مهمیه که داریم، اگه نیایم فکرش نکنیم میتونیم تارگت بالاتر رو روی دامیننس توی روزانه ببینیم. برای خب ایدیکس قدرت نداره، دی آی ها هم به همین صورت، ولی دی آی ها حداقل مثبتن، یعنی حداقل لیست مثبتی دارن بهمون نشون میدن. این توی روزانه بود. توی 4 ساعته شکست انجام شده، انگار فیک نیست ولی خب ابر هنوز نشکسته که بخوایم فیک بودنش رو قوی تر در نظر بگیریم. کیجنسن هم نرفته همراهی نکرده، 63 هم که همراهی نکرد، 93 هم که همراهی نکرده، پس میتونیم فیک رو در نظر بگیریم ولی چون اینجا یکم مونده زود برنگشته انتظار اصلاحات داریم تا زمانی که کندل‌ها خودشون بیان مثلا یه حرکتی رو بزنن واسه ما باید صبر کنیم، یعنی یا بیان مثلا نزولی شن یا وایسن تا خطوط بهش برسه بعد مثلا یه حرکت لانگ شروع کنه. تارگت بخوام بهتون بدم واسه روند میتونه اینجا اوکی باشه، با شکست همینجا میتونه اوکی باشه و واسه شورت هم بعد از همینجا میتونه جای مناسبی باشه. من این خط رو پاک میکنم چون دیگه اعتباری واسه ما نداره، ردش کردیم. پس اینجای محدود رو در نظر بگیرید که اگه فکرش نکرد هر اتفاق دیگه یا واسه ما رقم نزن میتونیم نسبت بهش پوزیشنمون رو باز کنیم. از طرفی هم امکانات کیجن دارن که راست نزولی انجام میدن، کندلا مناسبی ندارن دیگه، نسبت کندلا سبز به قرمز درست حسابی نیست. در روند صعودی کندلا قرمز خیلیه، روند قدرت آنچنانی نداشته با این حال که ایدیکس قدرت خورده ولی دی آی ها نوساناتی ها بهمون نشون دادن. فعلا داریم نزولی صعودی حرکت میکنیم، ایدیکس قدرت نداره ولی میگم اعتبار آنچنانی واسمون کلیاتش نداره. پس این دو تا شرایط رو در نظر بگیرید، نسبت بهش خودتون تصمیم بگیرید دیگه. اینجا تحلیل زمانی بود که در گذشته واسهتون انجام دادم. تحلیل زمانی الانم بخوام بگیرم واسهتون اینجا یه کلاس 52 تاش میشه اینجا، یکیش اینجا و اگه اینم بخوایم در نظر بگیریم 17 تاش میشه کجا؟ 17 تاش هم میشه اینجا و 26 تاش کجاست؟ اینم میشه 26 تاش. بعد این جایی که هستیم ممکنه نوسانات بیشتر بشه. خب اینجا ساعت چند میشه؟ تقریبا ساعت 7 میشه. اینجا هم که ساعت 1 نوساناتی میتونیم داشته باشیم. بریم دامیننس تتر هم یه نگاهی بندازیم. من زود میگذرم چون تحلیل بیت کوین مهم بود مفصل توضیح دادم، اینو زودتر میخوام آپلود کنم که به اون برسید. دامیننس تتر روی باکسی داره حرکت میکنه. من اینجا چارت شلوغه، چارت دیگه هم خب قاعدتا نیست. من میخوام باکسش رو در نظر بگیرم. باکس اینجاست، داره تو این باکس نوسان انجام میده. باکس بزرگیه آره ولی خب داره اینجا نوسان انجام میده. پس تا زمانی که اینجا رو نشکسته من اینو پاک کنم اینجوری بزنم آره. بعد رنگش هم بذار عوض کنم. چه رنگی بذاریم؟ صورتی خیلی دید نیست، اینم نیست. فعلا اینا میذارم، خب همه رنگا رو هم استفاده کردم نمیتونم. اینا میذارم، این زرد رو پاک میکنم از اینجا. نه درش میاد آره. اینا فعلا میذارم. ما تو این باکس داریم یه نوسانی انجام میدیم. اگه بشکنیم به بالا خب بریم میتونیم همون اتفاقاتیه که بهتون گفتم رقم بزنیم. یکم فشار نزول روی بیت کوین و آلت کوین بیشتر بشه یا مثلا رنج بشه. اگه بخوایم روی پایین حرکت کنیم خب میتونیم تارگت های بالاتر رو مثلا تا 100,000 تا یا مثلا 98,000 تا 97,000 تا روی بیت کوین ببینیم. پس تا زمانی که اونجا هستیم دیتای آنچنانی نداریم که بخوایم نسبت بهش تصمیم بگیریم. اینجا هم که این میدلاین اینجا هست میگم تاثیر آنچنانی نمیتونه واسه ما داشته باشه.
بالاش هستیم میتونیم دید نزول داشته باشیم، پایینش باشیم میتونیم دید نزول داشته بالاش باشیم دید صعود، پایینش باشیم دید نزول میتونیم داشته باشیم. 63 93 تراسشون نزولی هست ولی خب دارن رو به بالا حرکت میکنن. واقعا یه همچین چیزی شما روی ایچیموکو سال تا ماهی یک بار بتونید ببینید. گپی هم که هست، 93 هم که فلته، 63 هم که فاصله خیلی زیادی انداخته داخل ابرم هست. این که 93 خیلی بده واقعا. تحلیل کردن دامیننس تتر تو این شرایط خیلی با خود ایچیموکو پیچیده هست، چون نمیشه دقیق گفت. هیچ موقع که 100% نیست ولی الان هم دقیقاً نمیشه گفتش. فعلا میگم من منتظر بمونیم. کندلا دارن با پایین حرکت میکنن. 63 93 فلته، تنکانس کیجنت فلته، کندلا بین گپ بین 63 و امکان کیجن قرار گرفتن. ایندکس قدرت نداره. دی آی ها میخوان یک کراس نزولی انجام بدن. ثبات روند داریم، قدرت روندی رو توسط ابر نداریم چون فلت اسپن آ اسپن بی. روند نزولی بخواد واسه ما شکل بگیره با شکست اینجا من میتونم پوزیشنمو باز کنم، زودتر بخوام برم تارگت یا پیدا کنم. واسه خودم تارگت زودتری وجود نداره. لانگ شاید اینجاها خوب باشه که دیگه فاصله ای با سقف نداره. واسه شورت هم که میگم اینجا بهترین جاست. با شکست اینجا میتونستید یه موقعیت ها یا پیدا کنید که همون اتفاقاتیه که واسه ما رقم زده، ولی الان دیتا آنچنانی بهم نمیده. ایدیکس داره قدرت میخواد، یا هم فشار نزول دارن بیشتر بهم نشون میدن. اباری که رد شدنشون به نسبت خوبه ولی خب قدرتی ندارن. میبینید که قدرت کندلا الان چقدر کم شده. بی ام بی هم یه نگاهی بندازم که میگم شرط خوب بوده. بی ام بی اینجا شما میمدید با شکست این منطقه یه پوزیشن خوبی یا به نسبت روی بی ام بی هم میتونستید باز کنید. خود بیت کوین موقعیت خوبی یا و پایداری یا نمیداده ولی بی ام بی خیلی میتونست پایدارتر و بهتر پوزیشن بهتون بده. اینا رو هم بذارم بالا. 4 تا خلوت اینجا تحلیل کردنش هم یکم راحت‌تره. اونجا خب محتوا بیشتر داریم. اینجا یه باکسی بوده. اینجا یه باکسی بوده که من اینا آپدیت کنم واسهتون که شما با شکست یک طرف این میتونستید یه موقعیتی رو باز کنید که رو به پایین شکسته میتونستید یه پوزیشن درست حسابی بگیرید. توی 15 دقیقه تارگتتون بهتر میتونسته باشه. این بود از تحلیل اتریوم، شاخصهای دامیننس بیت کوین و دامیننس تتر و پوزیشنی که روی بی ام بی هم میتونستید بگیرید. توکنا و حالا کوین دیگه هم بودن که میتونستن موقعیت بدن، مثلا خود اوه که بهتون تحلیلش گذاشته بودم، اوه هم میتونسته موقعیت خوب یا بهتون بده. برن تایم 1 ساعتش خودت آپدیت بکنم. این اوه یو اس سی دیگه. من توی یو اس تی چیز کرده بودم. بذار اینجا بهتون بگم. اینجا بوده که با شکست اینجا شما میتونستید پوزیشنتون رو باز کنید، موقعیت بهتر بوده. من بیشتر واسه اثبات بهتون گفته بودم ولی واسه فیوچر هم خب موقعیت خوبی داده با این شورت که بوده. مثلا ان تی سی هم بوده، موقعیت ها کلا خوب بوده، خیلی ریختن. ولی ایکس آر پی خب برگشت خورده، موقعیت خوبی داده ولی برگشت خورده. اف دی ام هم که کلا چارتش رفت کنم. سونیک ببینم الان اومده. سونیک یو اس تی آها اومده چارتش. جالبه. من میتونم سونیک هم واسهتون تحلیلش بذارم. این تحلیل دیگه کشارش نمی‌کنم. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. نظری انتقاد دارین توی کامنت واسه من بنویسید. اگرم کلا تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.